سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان، در خدمتتونیم با قسمت سوم از مسابقه ماشین پلیر 2 از هکت باکس. توی این قسمت میخوام که در مورد کلا حالا دسترسی روت گرفتن به ماشین رو خدمتتون بگم. تو قسمت قبلی که خب با هم بررسی کردیم چجوری فلگ یوزر رو بخونیم، حالا با اون استفاده از ماشین پذیری که حالا بحث MQTT بود استفاده کردیم و تونستیم فلگ یوزر رو بخونیم. حالا توی این یکی فیلم میخوام که صحبت کنیم در مورد نحوه روت گرفتن. حالا من زیاد توی این فیلم خب نمیتونم همه چیز رو توضیح بدم در مورد روت و اینجا چجوری آسیب پذیریش دقیقا چی بوده، مرحله به مرحله بخوام دیبا کردنش و ایناشو بگیم، ولی سعی میکنم که حالا تا جایی که میشه توضیحاتی بدم که متوجه بشید. بعد حالا بعدن هم شاید مثلا پستش کردم توی وبلاگ چیزی نوشتم در موردش کاملا که چجوری اتفاق میفته این آسیب پذیری. حالا بریم با هم دیگه یه بررسی بکنیم که ببینیم مثلا چجوریه کلا فرایند نفوذ. خب ما توی فیلم حالا قبلی توضیح دادیم که چجوری باید به ماشین نفوذ کنیم، از طریق یعنی دسترسی به اون یوزر ابزرور رو گرفتیم و حالا میخوایم که خب اینجا بسیم به اون یوزر ابزرور. دیگه نیازی نیست شما بخواید پیلود آپلود کنید توی اون فریم ور و این چیزا، از همینجا دیگه شما دسترسی مستقیم دارید به یوزر ابزرور، بس میشید و شلو میگیرید اینجا. خب همونجوری که میبینید الان ما وضع شدیم و ما این یوزر ابزرور هستیم و این مراحلش قبلا هم توی فیلم قبلی دیده بودیم با هم دیگه. خب الان اینجا که ما بیایم کلا یه دایرکتوری داریم به نام دیولاپمنت، من داخل این دیولاپمنت که برم یه دونه فایل پی دی اف میبینیم به نام حالا پروتو بی اس ریلیز نوت، که خب این رو من اگر که من قبلا گرفتم از همینجا، حالا دانلودش کردم از اینجا، من اگر این رو باز کنم این فایل پی دی اف رو، یه سری توضیحاتی داده در مورد اینکه این پروتو بی اس چی هست و حالا میگه که یک کنسول بازیه و توضیحاتی داده در مورد مثلا فریم ورش و این حرفا و اینکه چجوری کار میکنه. کلا این چیزایی که داره اینجا میگه به هیچ دردمون نمیخوره، من اینو کامل خوندم، یعنی اصلا این پی دی اف چیز خاصی به ما نمیگه. و خب همینجور که میبینید مثلا نگاه کنید اینجا تازه اومده توی اینجا گفته که ما ساینینگ چکمون رو آن دی فلای با MQTT انجام میدیم، که خب ما دیدیم که توی مرحله قبلی این MQTT آسیب پذیری داشت و خلاصه مشکل درست میکرد. و بعد هم اینجا نها کنید اومده گفته our next steps، حالا گفته بحث دیولاپمون اون بحث فیکسینگ دی فریمور ساینینگ، یعنی ساینینگ فریمور اینجا تازه گفته که مشکل داره این و باید فیکسش کنیم. خب اینا رو ما هم مرحله اول ما اینو فهمیدیم که فریمور ساینینگشو اجرا نمیشه، مشکل داره کلا، مثلا چیزی به عنوان ساینینگ ندارم. کلا این پی دی اف چیز خاصی به ما نمیده، چیزی یعنی هیچ اتفاقی توش نمیفته، فقط یه چیزی که هست اینه که این پروتو بی اس رو حالا شما تو ذهنتون داشته باشید. خب ببینید ما وقتی وارد یه سرور میشیم بتونید، یعنی وقتی دسترسی میگیریم به سرور و میخوایم روتش کنیم، اصولا توی این حالا چالنج ها و کلا سی تی اف و وار گیم ها و اینا همه اینا کلا از یه اینجوریه که شما احتمالاً یه فایل دارید با پرمیشن SUID که باید اون فایل حالا اکسپلویتش کنید و بعد اون SUID روت هم هست و شما میرون مثلا دسترسی روت میگید، کلن اینجوریه. ولی در کل حالا میگم ممکنه بعضی از ماشین هم هستن به این صورت نباشن، یه مثلا پورتی یه پروتکلی چیزی باشه که اونو بعد پیدا کنید و اکسپلویتش کنید. مثلا مرحله قبلی که انجام دادیم فایلی نبود که بخوام اکسپلویتش کنیم، یه سرویسی بود که بعد اونو اکسپلویت می‌کرد. ولی خب حالا کلن مثلا یکی از مراحل این که پیدا کنید شما ببینید ماشین آسیب پذیر که دارید چجوری باید بهش نفوذ کنید و اینا، بعد از اینکه شلو گرفتید، حالا ما شلو گرفتیم، اینه که بیاین و ببینید که چه فایلایی با پرمیشن SUID داره یا مثلا پورتای بازش ببینید یا سرویسایی که اجرا هست، همه اینا رو باید بررسی کنید. ولی خب ما الان برای اینکه کوتاه کنیم بحث و اینا کلا میایم ببینیم فایلایی که پرمیشن SUID دارن چیه. من نمیخوام آموزش بدم که چجوری مثلا ماشین رو پیدا کنید که بیان مثلا اینفورمیشن گدرینگ و این چیزا ازش بکنید، یا چیزایی که هست تو اینترنت بتونید بخونید. ما فعلا فقط هدفمون این ماشینه و حل مسئله است، یه چیز دیگه ای اضافه تر نمیخوام بگم. خب برای اینکه پیدا کنیم مثلا فایلی که اسلاید دارن، من فایند میکنم و اینجا از قابلیتی که فایندر استفاده میکنیم به نام حالا این پرمیشن رو میگیره. من فایلی که پرمیشن اسلاید دارن، اسلاید پرمیشنش 4 هست، این عدد 4، من میگم کل فایلی که پرمیشن اسلاید دارن رو برام پیدا کن که حالا
ببینیم اینجا چیزی برای ما پیدا میکنه یا نه. خب ببینید الان اینجا یه سری فایل ها رو لیست کرده برای ما که پرمیشن اس یو آی دی دارم. خب من برای اینکه این خروجی قشنگ تر بشه اینو میدم به این سارچ ان اس داش ان میزنیم که ببینیم که چی هست. خب نگاه کنید اینجا الان فایلی که اس یو آی دی دارن برای ما رو لیست کرده. مثلا نگاه کنید اینجا اس یو آی دی همه‌اش مشخصه. خب این فایل هایی که هست همشون فایل پینگ و مانت و اف یوزر مانت و اس یو و یو مانت و اینا همشون خب فایل سیستمی هستند، یعنی فایل خود سیستم هم که چیز طبیعیه، یعنی اینا پس دبلیو دی سودو اینا همشون باید اس یو آی دی داشته باشن و چیز اضافه تری ما اینجا نمیبینیم، همشون مال خود لینوکس هستند و سر جاشونه. ولی یه فایلی که اینجا میبینیم و اسمش هم برامون آشناست، فایل پورتو بی اس هست اینجا که توی این دایرکتوری او پی تی کانفیگوریشن یوتیلیتی شما این پورتو بی اس رو میبینید، این پرمیشن اس یو آی دی داره. خب اینجا جالب شد، حالا میریم توی این دایرکتوری او پی تی کانفیگوریشن یوتیلیتی و وقتی که بزنیم ببینید اینجا همونجوری که میبینید این فایل پورتو بی اس پرمیشن اس یو آی دی داره. خب پس ما اینجا میفهمیم که حالا چون که اون داکیومنتی هم که خوندیم در مورد پورتو بی اس کلا این چالش اسمش پورتو بی اس هست و اینا احتمالاً همینه. حالا اگر که مثلا چالش های دیگه هم انجام داده باشید، یه نکته دیگه هم که داره اینه که چالش هایی که اکثرا مال این سی تی اف ها هستن میان و حالا اون مثلا کتابخونه لیبسی و اون لودری که مال لینوکس هست ال دی هست رو جدا میکنن از چیز کلا، یعنی از محیط سیستم عامل و به صورت فرض میذارنش که از همین لیبسی و لودری که اینجا گذاشتن استفاده کنه. یعنی وقتی این برنامه پورتو بی اس رو کدش رو نوشتن میخواستن کامپایلش کنن با این دوتا کتابخونه کاستومایز اومدن این رو، یعنی کاستومایزش کردن یه جورایی لودرش و کتابخونه لیبسیش رو که از خود لودر و لیبسی سیستم عامل استفاده نکنه. و خب دلیلش هم مشخصه دیگه، دلیلش اینه که چون این دوتا الان مثلا نگاه کنید این لیبسی که اینجا هست این ورژن لیبسی این آسیب پذیری داره، ولی خب لیبسی که رو کل این ماشین داره اجرا میشه، یعنی آپی که این ماشینه برای همه پروسس ها، اون نه اون آسیب پذیری نره. خب بیایم یکم این فایل رو بررسی کنیم. مثلا من اینجا دستور فایل میزنم ببینم که این فایل چی هست. خب همونجوری که ببینید گفته یه الف 64 بیتیه. بعد ببینید اینجا گفته به ما اینترپریتری که میخواد این فایل رو اجرا کنه توی همین آدرس opt configuration utility، حالا این کامل نیافتاده اینجا، ولی خب این الان ببینید این کاستومایز شده، یعنی اینترپریتر این پروتو بی اس این فایل اکزیکیوتیبل کاستوم شده. اینه اگر به صورت دیفالت بود اینترپریترش همون تو خود سیستم یوزر لیب سیستم بود فکر میکنم. مثلا حالا اینجا بخوایم بگیم که قضیه چجوریه، فرض کنید من یه دونه حالا فرض میگم فایل، من مثلا دستور ls رو که بخوام بزنم، مثلا اینجا دستور حالا یه دونه ls رو پیدا کنم کجا میتونه باشه. خب اینجا ls رو که بزنم ببینید این اینترپریترش تو همین لیب 64 فلان هست دیگه، یعنی آدرس برای همه باینری های داخل سیستم یا مثلا ls mod یه فایل دیگه. ببینید که میگه هیچی ls میگه کارو مثلا بزنم، ببینید همشون اکثر اینترپریترشون مال خود سیستم هست، یعنی اینترپریتر دیفالت لینوکس که همون ld هست ld.so، ولی اونجا شما وقتی که این پورتو بی اس رو میبینید این اینترپریتری که داره این پورتو بی اس داد این رو اجرا میکنه همین opt configuration، یعنی توی همین جا اون ld اینه ld229 هست اومده جدا کرده. دلیلش هم گفتم چیه، به خاطر اینه که میخواسته این کتابخونه‌ای که استفاده میشه آسیب پذیر باشن و شما نظر این مثلا کتابخونه‌ای که آسیب پذیر رو برای کل ماشین شما بتونید مثلا اکسپلود کنید، فقط بتونید این فایل هست اکسپلود. خب این کلا این چیزی که دست ما میاد اینه که یه فایل استریپ شده هم هست، اینترپریترش هم جداست و حالا خلاصه یه همچین حالتی این کلا چیزی که داره. خب وقتی هم اجراش بکنیم، الان من این پورتو بی اس رو اجرا بکنم، ناگهان این همون اگه دقت یعنی یادتون باشه مرحله اولی که می‌خواستیم این ماشین رو حل کنیم همون جایی که شل رو می‌گرفتیم دقیقاً همین، نه وقتی اون پورتو بی اس رو فریم ور رو میومدیم اکسترکتش می‌کردیم اجراش می‌کردیم دقیقاً همین رو برای ما می‌نوشت. و حالا ناگهان یه دونه مثلا حالت شل به من داده اینجا و شما می‌بینید که این یه شلی هست اینجا که مثلا میگه این ولید آپشن از صفر رو که بزنم یه سری آپشن اینجا برای ما میاره که مثلا لیست کانفیگوریشن رو میاره، یعنی کانفیگوریشن جدید میتونید بسازید، ریده کانفیگوریشن دیلیت و اگزییت سرویس. خب اگر مثلا من یک رو بزنم
لیستی که نشون میده خالیه، مثلا دو رو میزنم اینجا میگه یک نیو کانفیگوریشن بساز، یک گیم داره، من میزنم تست، بعد میگه کانترستش رو بگو مثلا عدد دیگه یک یازده، گاماش رو مثلا دوازده، رزولوشنش سیزده، یه عدد دیگه میزنیم، کنترولر چی هست اینا نمیدونم من، سایز آف دیسکریپشن مثلا 20، و اینجا یه دیسکریپشنی داره که مثلا میزنیم. و خب حالا تموم شد، دوباره من اینجا صرفا دارم با برنامه کار میکنم که ببینیم چی کار داره میکنه. یک رو که بزنیم یه دونه کانفیگوریشن اینجا اضافه کرد. خب مثلا وقتی رید رو بزنیم میگه ایندکسش چیه، ما میگیم صفره. خب همین چیزی که اینجا بدیم مثلا برام آورده. خب این کلیت برنامه هست. خب چیز خاصی اینجا مد نظر این دستگیر ما نمیشه چیز خاصی توی این حالا برنامه، ولی اصلا قیافه برنامه مشخصه. شما نگاه کن این برنامه هایی که توی CTF ها کلن این برنامه هایی که میذارن برای اکسپلوت، اونایشون که مشکل هیپ داره دقیقا همینجوریه. یعنی یه چهار تا آپشن به شما میدن، مثلا کرییت، نمیدونم دیلیت یا ویو، از این چیزا. کلن اون CTF هایی که هیپ آسیب پذیری هیپ توشون هست به این صورته، یعنی دقیقا همین روالو اجرا میکنن. یه اپیه چهار تا پنج تا آپشن داره، شما میتونید مثلا یه چیزی رو بسازی یه چیزی پاک کنی. این کرییته و دیلیته و اینا دقیقا به خاطر اینه که کار با هیپ داره انجام میشه، یه ملوک میکنه و دیلیت و اینا انجام میده. خاطر همین کلا اگر میگم مثلا از قبل CTF کار کرده باشید، این خیلی اینو که ببینید دقیقا میفهمید که شما با یک حالا برنامه‌ای طرف هستی که احتمال زیاد مشکل مثلا هیپ میتونه داشته باشه. ولی نمیخوام بگم اصل و اینو، نه، ولی خب اصولا CTF ها اینجوری هم دیگه، اونش که با هیپ کار میخوان بکنن و آسپزی هیپ دارن یه همچین حالت داره. خب حالا اینجا یکم تو اینجا سرعت پایین میاد، من اینجوری هم که کامند میزنم خیلی اصلا کامند بعد دیر زده میشه و اینا، بعدم نمیتونیم اینجا آنالیز کنیم به خاطر اینکه محدودیت داریم. من این فایل ها رو برمیدارم میارم تو سیستم خودم که تو سیستم خودم بردارم اینا رو آنالیز کنم. خب حالا من اینو با یه SCP برمیدارم و میارم اینجا توی سیستم خودم که از سیستم خودم اینجا آنالیزش کنم. آدرسش چی بود؟ من این رو کامل میارم، البته میتونیم همین OPT رو بگیریم کلش، یه دونه درش آر رو اینجا بزنیم. خب این داره دانلود میکنم، این چقدر سرعتش هم پایین، چون VPN داره میزنیم سرعت پایینه و به خاطر همین مثلا نمیشه تو خود ماشین بیایم ما فایل آنالیز کنیم. فایل رو باید بیاریم سمت خودمون که اینجا دیگه ابزار داریم دیگه، حالا ابزارمون هم هست دیگه، مثلا آیدا بخوام نمیدونم هگز ادیتور بخوام استفاده کنیم بررسیش کنیم، کلا نیاز به اینکه فایل رو بیاریم. خب این حالا تا دانلود بشه، خب من میگم نمیخوام صفر تا صد بریم جلو، فقط صرفا راه حلمو مد نظر اونه که بگیم. و راه حل هم اینه که کلن آسیب پذیری که این ماشین داره یا آسیب پذیری هیپ هست، یعنی شما باید هیپ رو بتونید اکسپلود کنید توی این. و این هیپ هم یه دونه هیپ یعنی تقریبا خیلی جدیدی هست، یعنی هیپ یه دونه داره دیگه، این الان این ورژن هیپی که الان رو لینوکس هست و نمیدونم چنده، ولی این هیپ قبلیشه، یعنی هیپ قبلی لینوکس بوده که آسیب پذیری داره. یعنی شما دقیقا دارید با یه آسیب پذیری خیلی جدید طرفید و باید اون اکسپلود کنید. خب الان این فایل ها اومد روی سیستم من، همجور که میبینید توی OPT که من برم Configuration Utility، اینجا الان ما فایل ها رو داریم دیگه، اینجا دیگه خودمون میتونیم راحت اجراش کنیم. البته اینم بگم که من ماشینم ماشین 64 بیتیه دیگه، این فایل پورتو بی اس هم یه فایل 64 بیتی، حواستون باشه اگه دارید مثلا ماشین میخواین برای این هک دیوایس بسازید حتما 64 بیتی باشه، چون این الان 64 ماشین من لینوکسی که دارم و این فایل هم 64 بیتی. خب الان این رو من اجرا کنم خب این به خاطر اینه که این اینترپریتره تو این آدرس دقیقا OPT Configuration Utility، ولی ما اینو آوردیم توی این آدرس هکده با پلیر تو فلان، یعنی باید اینو تغییرش بده. خب حالا اینو تا اینجاش داشته باشیم، بعد ادامه میریم که با هم دیگه اینو یه استاتیک آنالیسیس بکنیم و ببینیم که اصلا فایل داره چی کار میکنه.